الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. هفته گذشته در مورد موضوع بسیار مهمی صحبت کردیم و اون هم در مورد عفت و پاکدامنی یا عفت و پاکی زبان، پاکی خوراک و مطعم، پاکی لباس، پاکی همه پاکیزگی هایی که مرتبط به عفت هست رو مورد بحث قرار دادیم. ابتداعا در معنی لغوی اون و در جایگاه اون در قرآن کریم صحبت کردیم. امروز هم باز در همین خصوص صحبت خواهیم کرد و موضوع بسیار مهم هست. پای گیرنده هاتون بشینید و این موضوع رو به دقت پیگیر باشید. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ سید منصور حسینی هستند. سلام دارم خدمت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اولا تشکر میکنم که قبول زحمت فرمودید و در حضور پیدا کردید در این برنامه. ما هفته گذشته حتما یادتون هست که در مورد عفت و پاکدامنی صحبت کردیم از دیدگاه قرآن، از دیدگاه لغت عربی و همچنین اهتمامی که شریعت اسلام به مسئله پاکدامنی داده یا راهکارهایی رو که پیشنهاد کرده بلکه تشریع کرده، احکامی رو که اسلام گذاشته برای جلوگیری کردن از بی‌عفتی. برای جلوگیری کردن از بی‌عفتی مجموعی از احکام رو تشریع کرده که و مجموعی از پندها و مجموعی از موعظه ها هم غیر از تشریع که حلال و حرام باشه، مسائلی رو هم آیاتی هم احادیثی هم در باب تشویق و ترغیب کردن باز در این باب وجود داره. به چند مورد اشاره کردید. فرمودید یکی از اون تشریع ها حجاب هست، دیگری غض بصر هست یعنی چشم چرانی نکردن هست و سومی فرمودی اینکه انسان خودش رو ستر کنه و دیگران رو ستر کنه، به مجاهرت به معصیت نکنه. اینها تشریع شده و در شریعت اومده. رسیدیم به این که اشاره فرمودید بحث اجازه گرفتن برای ورود به اتاق خصوصی یا اتاق خواب که یا خانه به طور کلی. از دم در خونه بخوای وارد بشی باید اجازه بگیری، بعد بچه‌ها اگه بخوان برن اتاق پدر و مادرشون باز هم باید اجازه بگیرن و این تشریع دلیل بر اهمیت موضوع هست و اینکه راه عفت از اینجاست. بله. استئذان، بسم الله الرحمن الرحیم. بحث اجازه گرفتن برای ورود خانه، چون خانه حریم خصوصی افراد هست و انسان وقتی که در خانه هست خب خیلی از اون عادات، رسوم، مسائل، حتی بحث حجاب، بحث لباس راحتی نشسته باشه. لباس رسمیشو کنار گذاشته، تو خونه خودش نشسته. اینه که انسان نبایستی بر این بدون استئذان خونه کسی بره که مردم در حالت استراحت خودشون هستن. مهم اینه که حریم خصوصی افراد هست. وارد شدن به حریم خصوصی افراد جز با اجازه شرع اجازه نداده. این خیلی مهم هست که ما بدونیم که حریم خصوصی افراد هست. هر چی که حریم خصوصی افراد هست بدون اجازه فرد شرع اجازه نداده. یکی از اینها وارد شدن به خونه هست. وارد شدن به اتاق خواب هست در وقت‌های مشخصی که برای افراد خانواده هست. پس یک استئذان به شکل عمومی حتی برای صاحب خانه، پدر، مرد وقتی وارد خونه خودشان میشه بدون اینکه بالاخره از خونه خبردار نشن وارد نشه. امکان داره میمانی باشد، امکان داره، خب حالا هر احتمالی هست، ببین که باید خبر بده که من دارم وارد میشم. حتی آیا این در مورد وارد شدن به اتاق بچه‌ها، اتاق دخترها، اتاق پسرها آیا باید حتما با اجازه وارد بشه؟ اصل همین گونه است. از همین است که حتی به اتاق فرزندان هم که وارد میشه انسان با اجازه وارد بشود. و اصلا همین که پدر به فرزند این کار انجام میده به فرزندش یاد میده، مگر حالا حالتهای خصوصی چیزی باشه. اما اصل این است که بله، بدون اجازه انسان وارد اتاق دختر یا پسرش نمیشه، اجازه میگیره. درست. که بله در میزنه. همطور که ما از فرزند میخواهیم که بدون اجازه وارد اتاق پدر و مادر نشود. بله. آداب استئذان و اجازه گرفتن و اجازه خواستن برای ورود به خونه دیگران، همین که زنگ در رو بزنه و بعد منتظر نشه بره تو؟ نه، اتفاقا باید اگه اجازه بهش دادن وارد میشه. حتی اگه در خونه هم باز باشه زنگ میزنه، اگه اجازه دادن وارد میشه.
و این قیل لکم ارجعوا فارجعوا هو ازکی لکم. امروز خیلی کم این اجرا میشه در جوامع ما. اولا اگه به کسی گفتن که اجازه ندارید الان آمادگیشو نداریم، بله. تنها اینم نیست، یعنی الان مثلا به تلفن میزنن. خیلی موارد بوده من شنیدم گله دارن از اینکه به فلانی زنگ زدیم بریم خونهشون گفت که آمادگی نداریم. همین که میگه آمادگی نداریم نیاید، طرف ناراحت میشه. حالا امکان داره این آمادگی نداریم خیلی گسترده تر از اون موضوع اجازه خواستن هست، استئذانی که دخول در خونه هست. بله بله. بالاخره مهم اینه که قرآن فرمود و این قیل لکم ارجعوا فارجعوا هو ازکی لکم. بحث استئناس هست اینجا، بحث استئناس هم مطرحه اینجا بعد از استئذان. بله. بله. یا ایها الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا و تسلموا علی اهلها. تنها اینکه اجازه بگیری نیست. بله. چون بحث استئناس باید هست. بشناسنه. آره. بعد بحثی حتی تستأنسوا، این انس گرفتن، یعنی واقعا بدونن کی هستی، کی هستن و بعد هم یه وقتی امکان داره یکی دوست نداره یکی بره پیشش، براش خیلی سنگین هست. اون حدیثی از رسول الله علیه السلام که میفرمایید که صحابه نقل میکنه، نمیدونم ابن مسعود هست یا ابن عباس هست، وقتی که در میزنن بعد پیامبر میفرماید کی؟ این میگه من. بله. بعد پیامبر از این طرف میگه من، بدش میاد از این حرف، میگه خودتو معرفی کن. بله. بله. مگر اینکه دیگه واقعا مثلا صداش خیلی مشخص واضحه، میدونه کیه. ولی وقتی شما یه جایی، یه شهر، یه کسی دیگه اصلا نمیدونه، خب بگی من کیه؟ خب بله فلانی. خب وقتی خود بگه منم. همین. ولی الان به قول همونطور که اشاره فرمودید الان دیگه با تماس، با واتساپ هماهنگی میشه، ما میایم نمیایم، بیایید نیایید، آمادگی داریم نداریم. دیگه اصل اینه که انسان با 300 اینو قبول کنه که خداوند فرمودن که اگه به شما اونم چه زمانی، اونم اون زمانهایی که میرفتن دم خونه. آره. شما حالا تو خونه خودت هستی میخوای بری، گفتن نیا. خب چی ضرر کرده که ناراحت بشین؟ چرا بایستی همین که ما بگیم که من دارم میام بعد طرف قبول کنه؟ پس همین خودش فرمان که هو ازکی لکم. اگه گفتن نیا، برگرد، اجازه نیست، میگه پاکتر هست برای شما. ارتباط موضوعمون این از آدابش بود. ارتباط این موضوع با موضوع عفت، اینجا در همین عفت نظری میاد، عفت جامعه میاد، هم عفت اون اخلاقی، وادار کردن نفس به قبول کردن. وقتی که خیلی زمینه رو باز میکنه برای بی عفتی به نظر من. اگه انسان بی اجازه وارد بشه، بی اجازه وارد خونه ای میشه، بی اجازه، ببینید در وضعیتی نیستن که اینطوری باشه. و حالا فرض کنیم، مثال عرض میکنم، زن و مردی با هم رو تخت خوابشون خوابیدن، در وضعیتی نیستن که انسان اونها رو ببینه. وقتی که یک انسانی وارد میشه و اونها رو در اون وضعیت میبینه، بسیار نادرست است. میری خونه کسی که امکان داره که فامیل و خویشاوندن ولی زن رو در بی‌حجابی می‌بینی. بله. اصلا خونه نامرتبه، باب رو باز میکنه. بله. حالا نامرتبی به جای خود ربط به عفت نداره، ولی بله. اینکه وقتی که این باب رو باز میکنه برای اینکه راه گناه رو باز کنه، راه اینکه زمینه باز میشه برای اینکه گناهی صورت بگیره. بله. پس این ارتباطی با قضیه چشم داره که انسان چیزهایی می‌بینه که نباید ببینه. بله. و حتی نکن در برای بعضیا خیلی سنگین است وقتی خونه نامرتب است کسی وارد بشه. بله. ناراحتی‌های دیگه پیش میاد، یا حتی صحبت‌هایی که بعداً امکان داره بشه که رفتیم خونه فلانی خونش خیلی نامرتب بود. یعنی همین وقتی یک چیزی که خداوند میخواد همیشه درش خیر هست. درست. این واقعا عفت هست. ولی پس این استعفاف، این طلب عفت کردن در این موارد هست که هم رعایت حقوق افراد میشه و همین که از اشاعه فحشا در جامعه جلوگیری میشود. انسان از ناراحتی‌های بعدی، از شرمندگی‌های بعدی بیرون میاد با این حفظ این فرمان خداوند در بحث استئذان. بله. حالا در بحث اتاق خواب هم ما داریم وقتی که خداوند اجازه میفرماند که وقتی که حق ورود به اتاق خواب نداره مگر در سه وقت مشخص میکنن. اوقاتی که اوقات خصوصی است. در این سه وقت حق ندارن. بله. فرمود که حالا حالتهای عادی، اون هم در مورد کیه؟ در مورد افراد خاص خانواده هست. لیستأذنکم الذین ملکت ایمانکم والذین لم یبلغوا الحلم منکم 3 مرات. 3 بار اون کسانی که افراد خاص خانواده هستن، بیرون از خانواده که نیستن، درست. خود افراد فرزندان هستن. میگه در این 3 وقت که وقت‌های خصوصی است، اگه میخوان وارد اتاق خواب بشن بعد استئذان کنن. حتی اگه در باز باشه بعد در بزنه. اون زمان مثلا قفلی نبوده، چیز نبوده، پرده بوده، یه چیزی بوده.
بایست استئذان کن، اجازه میدی میخوام کار دارم، پدر مادر صدا میزنه. خب این استئذان هست دیگه. بله اینم به خاطر همین حفظ حرمت خصوصی افراد هست، در اون حالتهای خاص خودش هست. درست. بله دیگه در قرآن وارد بحث ملتزم شدن به آنچه که خدا فرموده یا حدود شرعی. در بحث ارث وقت ما میخونیم خداوند میان ارث رو تقسیم میکنن، بعد از اون میفهمن که تلک حدود الله. بله این حدود خداست. التزام کردن به این حدود خداوند، مرزی که شرع تعیین کرده، چون میخواد نفس انسان رو پاک کنه. چون در ارث یکی دیگه میخواد بیشتر بگیره، یکی میخواد به دیگری ظلم کنه. خداوند تقسیم کردن، فرمودن که این تقسیمی که من کردم این حدود من هست. آیا این بحث حدود تنها به ارث و مسائل مالیه یا حدود در ارتباط انسان ها هم، زن و مردی، دختر و پسری که هستن، ارتباطشون تا چه حدی باشه، اینها حدود هست؟ حتی بله خلوت کردن و صحبت کردن و لمس کردن و چه خیلی صریح اومده در بحث مثلا حق زن و شوهر، وقتی میخوان از هم دیگه جدا بشن میگه تلک حدود الله فلا تقربوها، یه میگن فلا تعتدوها. بله. نه تعدی بشه و نه به اون چیزی که حدود خداست اقتراب شود. خیلی جالب هست، یه وقتی میگه که اقتراب نکنید، زیاده روی نکنید، این حدود خداست. میگه زیاده، یه جایی هست میگه که نه تعدی نکنید. حالا همه اینها در تمام روابطی که انسان ها هست، حتی در بحث ما به عبارت دیگری بگیم رعایت کردن حدود شرع. حدود شرع چه در روابط انسان ها چه در ارتباط با قضایای مالی. بله حتی در روابط انسان ها وقتی میگیم که با دشمن خودته، میگه که فلا تعتدو، تعدی نکنید. اونجا ربطی به عفت نداره، در بحث عفت عرض میکنم. درسته، ولی بحث چون حدود خداست، این حدود خدا این عفت نفس است، یعنی کنترل کردن نفس و وادار کردن او به انجام دادن چیزی که رضای خداست. خودش یک نوع دیگه. حالا اگه معنی لغویش بگیریم عفته، ولی منظور اون عفتی که الان در صدد بحث کردنش هستیم، عفت اخلاقی و چیزاست. در ارتباط مثلا با زن و مرد که یکی فرموده مثلا نگاه نکردن، بعد دیگه اون جایی که مثلا در احادیث پیامبر اومده خلوت نکنن، اختلاط بین زن و مرد بدون نیاز و بدون ضرورت. بله تلک حدود الله در بحث ارث میاد، در بحث طلاق میاد، در بحث حتی همه اینها میاد میگه که تلک حدود الله. همه اینها حدود خداست، تعدی نکنید، نزدیک نشید، در حد خودتون بیستید. احترام حدود خداوند باید بشود که مسئله بعد مثلا اینجا بریم بعدی بفرمایید. بله از اینکه هر چیزی که انسان رو به فساد میکشونه از اون دور بشود. تمام راههایی که یا تتبع خطوات شیطان، بله خطوات شیطان، انسان ازش دوری کند، چه بحث صحبت باشد چه بحث عمل باشه. مثلا وقتی میگن که ولا تقربوا الزنا، به زنا نزدیک نشوید. بله. هر چیزی که به زنا نزدیک میکنه ممنوع است. یه وقتی صحبت هست، نظر هست، دیدن هست، حرکتی است، لمسی است، همین چیزا صحبت کردن غیر ضرورته. بله با شیوه خاصی حرف زدن، بله همه اینها منع شده که اینا مزان گناه هستند. بله حتی امکان داره در یک ساعتای خاصی بخواد بیاد صحبت کنه با کسی، به خصوص الان که دیگه با واتساپ و چیزا هست که در غیر ضرورت صحبت کردن یا صحبت کردن در مسائل خصوصی، قضایای خاصی که وجود داره. یک توقفی میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف میکنیم، برمیگردیم و ادامه برنامه. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث ما در مورد عفت و پاکدامنی و یا عفت در مال یا عفت در مسائل دیگری که وجود داره. چقدر اهمیت داره این موضوع که خداوند این همه احکام شرعی رو گذاشته برای اینکه نتیجه‌ای که به دست میاد از این احکام شرعی وجود پاکدامنی هست یا وجود پاک دستی هست یا وجود پاکی در زبان هست که خواهیم گفت. همین مسائلی که الان اشاره فرمودید جناب شیخ منصور، مجموعی از احکام شرعی رو خداوند واجب کرده، گذاشته، رعایت اونها رو واجب کرده، ارتکاب اونها رو منع کرده، حرام کرده، نتیجهش می شود پاکدامنی. حجاب
رعایتش نتیجهش می شود پاکدامنی. حجاب رو واجب کرده، جزو واجبات دین هست. غض بصر رو واجب کرده، نتیجهش پاکدامنیه. ازکالکم که عفت هست. بعد عدم مجاهرت به گناه باز همین نتیجه رو میده. اجازه گرفتن برای دخول در خونه کسی یا اجازه کردن بچه ها در وارد شدن به اتاق خواب پدر و مادرشون نتیجه همین رو خواهد داد. و التزام به حدود شرع در ارتباط انسان ها، در ارتباط با قضایای مالی، باز به خاطر رسیدن به اونه. و الا اسلام نیومده یه چیزی رو فقط واجب کنه بدون رسیدن به یک نتیجه مطلوب یا تحقق یکی از مکارم اخلاقی یا تحقق یکی از حقوق بشری. بله. واقعا آخرین جملتون چیز خیلی آیه در این مورد میفرماید که خداوند هیچ وقت قصد سختی به ما نداره. بله. بلکه برعکس همیشه قصد پاکی ما را داره. بعد میگن که ان الله لا یظلم الناس شیئا ولکن الناس انفسهم یظلمون. خدا به مردم ظلم نمیکنه. این قوانینی که میذاره مردم به خودشون ظلم میکنن. فقط میخواد جلوی این ظلم رو بگیره، چون ظلم وقتی حالا ظلم انواع مختلف خودش داره. بله. و مسئله آخرین چیز، یه چیزی که فرمودید بحث نهی، اسلام نهی کرده از هر چیزی که مظنه گناهه یا راه رسیدن به گناهه. یعنی خودش این منتهی میشه به اون گناه بزرگ، خودش هم شاید گناهه و گناه هم هست بعضیا، ولی منتهی میشه به اون گناه. مثلا آیه که اشاره ولا تقربوا الزنا، چگونه تقربوا الزنا یعنی چی؟ بله، نزدیک نشوید به زنا. این در مسیر، در راه زنا قرار نگیرید. لکن ما آیاتی داریم وقتی که در بحث صفات انسان‌های مؤمن میاره، میگه ولا یزنون، زنا نمیکنه. آیات دیگه وقت میگه ولا تقربوا الزنا، به زنا نزدیک نشوید. نزدیک نشدن یعنی که تمام اون مقدمات، هر راهی، هر کاری که زمینه ساز واقع شدن در زنا میشه، یک ارتباط نامشروع میشه، میگه که ولا تقربوا، این راه رو میبنده. شما حتی بیام در مسائل اگه بخوایم رو شرح بدیم، نگاه کردن به فیلم های مبتذل، عکس های مبتذل، حرف زدن، خوندن، حالا یک داستان مثلا فرض کن غرامی و عشقی رو بخونه که درش صحنه هایی رو تصویر کرده از مسائل جنسی، همه اینها جزء اینه؟ یا اینکه اون خودش تو ذهن خودش تجسم میکنه. بله، همه اینا مقدماتی است دیگه، فرق نمیکنه. هر صحبتی، هر مکتوبی، هر چیزی که باشه، اون چیزی که میبیند، همه اینها ممنوعیت داره، به خاطر اون چیزی که نهایت میرزه به خروجی. اون چیه؟ زناست. خروجی همه اینها نهایتا به کجا منتهی؟ به زناست. بدین خاطر شرع میاد هر چیزی که زشت هست، نادرست هست و به یک نادرستی هم منتهی میشه حرام میکنه. حتی اون چیزی که اگر درست باشدم و اما نهایت بدی داره هم گفته که این شبهات است، ولش کن. حق اینم انجام نداری که وقتی میدونی که تو رو به یک گناه دیگه میندازه، یه ظاهر شرعی بهش میده. ظاهر شرعی است اما هدف چیزی دیگری است. اینه که همون میشه که از هر چیزی که به یک چیزی که نادرستی هست منجر میشه باید حرام باشه، حرامش میکنه. فقها یک چیز دارن که ما لا یتم الواجب الا به فهو واجب. در همین مورد وقتی ما نگاه میکنیم که بحث رشوه حرام است، میگه که هر قاضی حق نداره هدیه از کسی قبول کنه. چرا؟ هدیه خیلی چیز خوبی است، چقدر تشویق شده هدیه دادن، چقدر ایجاد محبت دوستی میکنه. ولی وقتی شما به کسی هدیه میدید که یک مقامی منصبی داره، یه هدفی پس پشتش هست، آن مطلب شرعی که اینقدر تاکید شده ایجاد محبت دوستی میکنه، اینجا چون منتهی میشه به یک چیز بدی، به یک رشوه خواری، در نهایت امکان داره حکم به ناحق بشود، حرام هست. لبخند خیلی چیز خوبیه، تبسم زدن صدقه هست، ولی وقتی یک تبسمی شما بزنید که با اون بخواهید ایجاد ارتباط نامشروع کنید، حرام میشه دیگه. حتی اون چیزی که عبادت هست، شما یک انسان بیاد سوء استفاده از اون کنه، از اون عبادت، میشه حرام. درست. چون سوء استفاده میشه، اون عفتی که قصد داشت به وجود بیاره، نه، میخواد بدین وسیله ناعفتی در جامعه به وجود بیاورد. درست. بله. خیلی موضوع بسیار مهمیه، یعنی در واقع خود این نیاز به این داره بحث مفصلی در بابش بشه که خیلی چیزای جزئی وجود داره که در واقع راهساز گناه هست
و زمین ساز زنا هست، زمین ساز گناه های دیگه هست و عفت و پاکدامنی رو از جامعه برمیبنده و از بین میبره. آیا جزو این هست اختلاط مجالس زنان و مردان؟ مزان گناه هست این اختلاط. بعد این مجالس چه مجالسی باشد حقیقت؟ حالا مجالسی خیلی هست. الان سابقا مجلس زنانه جدا بود از مردا، الان نه. مهمانی هایی که میدن، دیدن هایی که میکنن، همه سر سفره میشینن، همه تقریبا اختلاطی وجود داره و خب به زنام که میان با چادر چی که نمیان، با همون لباس زینت خودشون میان خط. خب این که از اصل شرعیش هم مشکل داره. بله. که ارتکاب یک خلاف شرعی و مخالفت شرعی انجام داده دیگه بدون رعایت شونات اسلامی بوده. و نکن مجلس وقتی حالا دو تا خانواده خیلی صمیمی دوست هستن با هم بشینند، خب یه جای خودش داره. اما دیگه وقتی مجالس گسترده شد، در عروسی ها شد، اینا دیگه نه نمیشه این مجالس سوقت. شما حتی در نماز مثلا وقتی رسول الله صلی الله علیه و آله اون وقت که مصلی زنونه نبود و مال مردم که جدا نبود، همون یه مسجد بود، ولی با این حال میفرماند که بهترین صفوف مردان اولش هست و بهترین صفوف زنان آخرین صف هست، که این فاصله باشه بالاخره. درست. از این اختلاط ها بالاخره بایست در یک محدوده شرعی باشد. حالا با بگیم هیچ وقت، یعنی شاید همونطوری که فرمودید ولا تقربوا الزنا، خداوند فرمود هیچ وقت زنای محقق نمیشه بدون مقدمات. قبلش مقدماتی وجود داره که شرع از اون مقدمات نهی کرده تا منتهی نشه به این. قبلش یه خلوتی بوده، قبلش یه وعدی بوده، قبلش صحبت کردن‌هایی بوده در این باب و تا رسیده به این لحظه‌ای که اینجوری قبلش یه ارتباطی بوده، یه دست دادنی بوده، طرف مقابل جوری تصور کرده که نه این عادیه، ولی بعداً تبدیل شده به یک مشکل و معضل بسیار بزرگتری. متاسفانه. بله می‌فرمودید. بله. مسئله بعدی که در همین بحث هست برحذر بودن از هر چیزی که درش شبهه هست. چه در مسائل مالی باشه، چه در الحلال بین و الحرام بین. حلال واضح و آشکار هست، اونم حرام هم واضح و آشکار هست. وقتی که از اصحاب میاد پیش رسول الله صلی الله علیه و سوال میکنه از گناه و از خوبی، میگه که بر حسن خلق هست، اخلاق خیلی خوب هست. گناه این چیزیست که تو درش متردد هستی. حتی اگه کسی بهت گفت که نه این اشکال نداره، خودت متردد هستی، انجام نده، که دیگه توی اون تو درش واقعا شبهه هستی برات. الان میخواد روی بیینه باشه، تو واقعا خودت نفسن اینو قبول نداره، انجام نده. چرا میخوای فتوای دیگران رو بگیری؟ نفس خودت قبول نمیکنه، درش متردد هستی، خودت آگاهتر هستی. و من یتق الشبهات فرمودن که فقط استبرأ لدینه لعرضه و لدینه. این هست هر کس از شبهات دور بشه، هم آبروش حفظ کرده هم دینشو. آبرو چگونه؟ وقتی که رسول الله صلی الله علیه و آله شب اعتکاف نشسته بودن، با یکی از امهات المؤمنین داشتن صحبت میکردن دم در مسجد، یکی از اصحاب دیدن، 2 نفر بودن، پیامبر رو دیدن، بعد رفتن. رسول الله صدا زد بیایید، گفت این زینب ام المؤمنین هست، همسرم هست. گفت که شیطان شما را فریب ندهد. این شیطان یجری من بنی آدم مجرى الدم. بله. خود رسول خدا بود، ولی خیلی واضح گفت این همسر من هست، من دارم باهاش صحبت میکنم وقت شب. فکر بد نکنید. بله. این میخواد به امت یاد بدهد، به ما یاد بده که مثلا اولا که وقتی این گونه حالت هاست رفتاری نکنید که در دل دیگران شبهه بله شبهه ایجاد کنه که بله با دل شب با یک نامحرمی داشت ایستاده بود. این خب حتی طرف چیزی نگوید، باز اینا در دلش یک شبهه افتاده. اینجاست که انسان باید از شبهات دوری کند. پاکی جامعه در این هست دیگه. همیشه شفاف سازی های کامل جامعه را از یه طرف ما نباید سوء ظن داشته باشیم، بله. ولی از طرف دیگری هم نباید طرف مقابل شبهه ایجاد کنه برای خودش که ما رو در این سوء ظن بندازه. بله. این قضیه خیلی روش در شرع کار شده. علما نوشتن که انسان در هر چیزی که شبهه هست خودش رو وارد نکنه. بله. یعنی وقتی که انسان یک کاری انجام بده پنهان کنه، یک کاری که عمومی است با جای پنهانکاری نیست، حاضر نیست مثلا کسی که یک مسئولیتی داره واضح کنه،
الان چیزی که ما توی کشور خودمون داریم دیگه. بله. این شفافیتی که وقتی نیست، دقت کنید جامعه به چه سمتشون میره، چقدر شایعات زیاد میشه، حدس و گمانهای بد، اتهامات، همه چیز زیاد میشود. ولی وقتی شفاف سازی باشه، الحلال بین و الحرام بین، وقتی که انسان اومد خودشو در یک دایره انداخت که دایره شبهات وارد کرد، اینجاست که دینش و آبرو و حیثیتشو در معرض خطر داده. کسی که از شبهات میگه دوری کند، استبرأ لعرضه و لدینه. کسی که در شبهات خودشو بندازه، هم دینشو در معرض خطر قرار داده و هم آبرو و حیثیت خودشو. مردم دیگه صحبت میکنن، شما زمان چند نفر میگیرید؟ پس اینه که شما باید خودتون در این قضیه وارد نشید که آبرو و حیثیت و دین خودتون حفظ کنید. وارد شدید دیگه انسان دیگه نمیتونه زبان مردم. این مواردی که اشاره فرمودید همه در عفت به معنی پاک دامنی بود. بحث عفت اخلاقی به عبارتی یا همون پاک دامنی که در شرع و در زبان و عرف عامه بون پرداخته میشه. به انسانی میگن پاک دامن هست که در این دوری میکنه از زنا و هر چی که منتهی میشه به اون. در موارد دیگری هم باز احکام شرعی وجود داره، تشریعی وجود داره که عفت رو تقویت کرده باشه. بله، حتی در بحث مالی، الان همین در اتقای شبهات هم مالی بود، در التزام حدود شرعی هم مالی بود. الان حتی در بحث چیزی که قرآن خیلی واضح و صریح فرمان در بحث مواظبت بر مال یتیم بود. بله. که سرپرست یتیم اگه نیاز داره به اندازه نیازش استفاده کنه، اگه بی نیاز هست نخورد. به اضافه تهدیدهایی که شده برای ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا. این ظلما برخلاف اونجاست که من كان غنيا فليأكل بالمعروف من كان فقيرا فليأكل بالمعروف من كان غنيا فليستعفف. بله. ظلم اینه که وقتی انسان به ناحق بخورد، زیاده روی کند. پس مواظبت بر مال یتیم هم از این اصلا بحث مالی است دیگه. عفت در مال. عفت در مال هست. عفت در مال در همین جا قبل از این که این مال یتیم بیاد. پاک دستی خیلی مهمه در اینجا. یعنی اونایی که الان بعضی از جوامع ما حرفایی که میزنن، اختلاسای میلیاردی که صورت میگیره، علت نبودن عفته. کسی که مسئول میشه در یه جایی، در یه مؤسسه‌ای، در یه اداری، در هر جایی که اموال عامه در دستش هست، اموالی که متعلق به جامعه هست، متعلق به کل مردم هست، در دستش قرار میگیره، یا اختلاس میکنه، یا رانتخواری وجود داره، یا خلاصه حسب و نسبی داره، این امکاناتی که متعلق به همه هست این گونه توزیع میکنه. این رو چگونه در این باب قرار بدیم؟ این واقعا چیز خیلی مهمی است در همین بحث مسئول. کسی که مسئول هست و غل و خیانت میکنند، در احادیث هم رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن که اینها از مبغوض ترین افراد در نزد خدا هستند، کسی که مسئولیتی به عهده او گذاشته بشه اما بخواد خیانت کند. و اولین مسائل در فرمودن که از بیان مردم برداشته میشه امانت داری است. امانت داری. اینی که اجازه میفرمایید میان برنامه رو میبینیم برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، میان برنامه رو ببینید و بخش پایانی صحبت امروز. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. ما در دو بخش از صحبت امروزمون پرداختیم به مسائلی در مورد مظاهر عفت و پاکدامنی و احکام شرعی که این موضوع رو تقویت میکنه و در واقع منهج و برنامه‌ای است برای رسیدن به عفت و پاکدامنی بحث کردیم. مطالبی در این باب مونده، سریعاً به این بپردازیم چون بخش پایانی صحبتمون است، سپس پردازیم به مسائل دیگری که باز هم مهم هست. بله. در بحث مواظبت بر مال یتیم بود و یا هر کس که هر مسئولیتی وقتی داره در آن پستی که هست مسئولیت خودش داره، نبایست خیانت کند. همطور که در ابتدای این آیات می‌فرماید که ولا تأکلوها اسرافا و بدارا ان یکبروا. بله. استارت این که مبادا بزرگ بشن بخواد مال یتیم بخوره. طرف هم میگه که تا زمانی که سر این پست هستن تا منو بیرون نکردن خب میخورد. اینجاست که اسلام چون حقیقتا یک واضع دینی، یک چیزی که از نظر دین و تقوا
و اینکه خداوند حاضر و رقیب هست بر انسان قرار میده که اونو پاک کند. پاک بودن در این قضیه، چون بر اساس معنای عفت گفتیم که معنای ترک کردن آن چیزی که منهیات هست و انجام دادن چیزی که مطلوب خدا هست و برای خدمت به انسان ها ارزش داره. من میخوام یک سوال اینجا جانبی بپرسم از این موضوع. آیا این احکام شرعی که گذاشته شده برای اینکه انسان به عفت برسه، آیا بحث اینه که بالاجبار انسان رو از بی عفتی دور کنه، یا اینکه نه، یک خصلت خیری مانند عفت رو در درون یک انسان بکاره به شیوهی که دیگه اتوماتیکی انسان عفیفی باشه؟ همونطوری که به یکی میگن عفیف اللسانه، عفیف الفرج، عفیف المال، عفت داره در این که این گونه نیست که باید حتما رقیب رو سرش باشه تا دزدی نکنه. اگه اموال رو همه رو دستش بدی خودش دزدی نمیکنه، خودش رقیب بر خودش هست، چون این نفس تبدیل شده به یه نفس عفیف. یا اگر انسانی حتی اگه در جایی قرار بگیره مثل یوسف که در خونه بسته بشه، زنی هم خودش رو آرایش کرده و کلا خودش رو در اختیارش قرار میده و این زنم قدرتمندم هست، ثروت داره، جمال داره، همه چی داره، ولی با این وصف چون عفیفه خودش رو از این گناه دور میکنه. یا اینکه نه، باید حتما رقیبی وجود داشته باشه. آیا اینها مقدمات و تمرین هست برای رسیدن به اون مرحله از کمال اخلاقی؟ بله، اصلی که بله، انسان مراقبت خداوند همیشه در ذهنش داره و معمولا وقتی میبینیم همیشه بعد از این احکامی که میاد یکی دو تا از اسماء خدا هم میاد که دلالت بر علم خداوند و حضور خداوند و پنهان نبودن چیزی از ما بر خداست، و یا پاداشی که دادن، وعده پاداش خوب، و یا مجازاتی که برای مخالفت. اینها همه در خود نفس انسان این مراقبت و به وجود، این عفت رو به وجود میاره. و خیلی جالبه در داستان یوسف وقتی که میخونیم میگه معاذ الله انه ربی احسن مثوای. منظورش ربی منظور صاحبخون است. بله، به آن خوبی کرده. ببینید این خیلی مهمه، یعنی کسی که اینقدر این در ذهنش باشه که این رو خلاف مکارم اخلاق نفسش این رو نمیپذیره. اصلا بحث اینجا این نمیکنه بگه شرع اینو حرام کرده، بحث این رو نمیکنه بگه خدا این رو دوست نداره، خدا این رو حرام کرده. میگه نفس من این خلاف مردانگی و خلاف رشادت و خلاف عفت هست که من این کاری رو بکنم. من نمیتونم به شوهرت خیانت کنم در حالی که من خوبی کرده. من خوبی کرده. بله، این حقیقتا میشه جزو مکارم اخلاقی هست. بله. در همین قضیه وقت حدیث داریم رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند که و من یستعفف یعفه الله. جالب. اصلا که تمرین کنه بر عفت. وقتی تمرین کند، نفس خودش رو وادار کند به عفت و پاک دامنی، حالا عفت، پاک دامنی، پاک زبانی، پاک دستی، هر چی که هست، میگه خدا هم بهش این توفیق میده که پاک بشود. اما این که انسان بیاد نه دروغ بگه، در ظاهر ادعای عفت کند اما باطن چیزی دیگه باشه، خب این چیزی نیست، نهایتا مشخص و واضح می شود. خیلی ما دیدیم که دیگه حالا میبینیم در مسئولین که یک چیفه گردن میندازن و پیشانیشون هم داغ میکنن و فلان، یک لباسای خاصی هم میپوشن، بعد میبینید که اختلاس‌های میلیاردی هست. حالا غیر اختلاس کارهای دیگه هم میکنن. به هر حال ما زیاد در بحث عفت به معنی پاکدامنی صحبت کردیم. میخوام در مورد عفت زبان صحبت کنیم و در مورد عفت یا پاکی دست. بله، در عفت کلام چیزی است که خیلی تاکید شده، خیلی مهم. اصلا علمه البیان، ارزش واقعا انسان میتونه با طریقه رساندن علم، آگاهی، ساخت تمدن ها همه با زبان هست دیگه. بله. بدین خاطر دائما اسلام تشویق کرده به این که انسان بهترین ها را بگوید. بله. در انتخاب کلمات هم بهترین کلمات رو انتخاب کنه. قل لعبادی یقول التي هی احسن. به بندگان بگو که بهترین سخنان رو انتخاب کنن. وقتی صحبت از قرآن میشه، خدا میفرماید که الله الذي نزل احسن الحديث، زیباترین سخن هست، زیباترین، و از ما خواسته که زیباترین سخن هم با هم دیگه داشته باشیم. چرا؟ ان الشیطان ینزغ بینهم، شیطان در بین اونها اگه سخنان زیبا نباشه
سخنان دو پهلو باشه، سخنان بدی باشه، ایجاد دشمنی میکنه، برداشت‌های بدی میشه. ولی وقتی که سخن خیلی زیباست، کسی دیگه برداشت بد نمیکنه. شیطان دیگه نمیتونه ایجاد دشمنی کنه، طرف ناراحت نمیشه. خیلی سخن زیبا، واضح، آشکار تقدیری میکنه مناسب با مقامش، منصبش، طرف که هر کی هست، سخن زیبایی. همونطور که رسول الله صلی الله علیه و آله همیشه این گونه با اصحاب برخورد میکردن، صحبتی نمیکردن، کلمه انتخاب نمیکردن که طرف ناراحت بشود. پس قل لعبادی یقول التي هی احسن. بله، هی احسن. در سفارشان که خداوند به بنی اسرائیل داشته این بوده که و قولوا للناس حسنا، به مردم خوبی بگویید، حسن بگویید، خوبی بگویید. بله. دقیقاً به مردم. این مهم نیست این مردم کی باشن، هم فکرت باشه یا بر ضد دین تو باشه، هم شهریت باشه نباشه، عرب باشه، ترک باشه، عجم باشه، به زبان نیک سخن با زیباترین کلمات. بله. قولوا للناس. در احادیث پیامبرم من لعن و سب و شتم و لعن و نفرین و اینا زیاد اومده. بله، همه اینها نه شده. حتی از اینکه لعنت کنند حیوانات را اجازه نمیدادن. میگه مسلمان بذیء اللسان نیست. بله، از صفات انسان میگه که لعانین، اونهایی که بد زبان هستن، روز قیامت خداوند به اونها توفیق نمیده که شفاعت کننده باشن. انسان بد زبان مکانتی نداره، خدا دوست ندارد. برعکس میگه دائما کسانی که منزلشون، مجلسشون، همنشینیشون یا بگیم به اصطلاح امروزی صندلیشون به من نزدیکتره کیان؟ اونایی که احاسنکم اخلاقا، اونایی که اخلاقشون در سلب این صفات رو از انسان، از ایمان نیست. لیس المؤمن باللعان ولا الطعان ولا البذیء. ولا البذیء. مؤمن این گونه نیست و میفرماید که من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت. یا خیر بگوید یا ساکت شود. خیر گفتن همون زیبایی است دیگه. و قولوا للناس حسنا و قل لعبادی یقولوا التي هي احسن. یا میگه خوب بگو یا ساکت شو. و حتی در احادیث رسول الله صلی الله علیه و آله خوب گفتن را صدقه دونستن و این که به مردم شری نرسونی فرمان که اینم صدقه است. اگه نمیتونی خوبی به مردم کنی، شر تو به مردم نرسون، حرف بد نزن. امسک علیک لسانک. امسک علیک لسانک. پس این عفت لسان خیلی مهم هست در برخورد چه انسان با فرزند، با همسر، با پدر و مادر. بعد هی دایره بزرگتر می شود با همه انسان ها. این امری که شده و قولوا للناس حسنا خیلی مهمه. یعنی عفت زبان خیلی مهمه. متاسفانه خیلی مواقع میبینی، یعنی بعضی وقتا در قالب شوخی بضاعت زبان خیلی زیاد هست در بین مردم. در قالبش شوخی میکنه، در حالی که میبینی بیشتر جمله حرفایی که داره میزنه یا فحاشی داره میکنه یا که حرفی که میزنه همه حرفای سکس میزنه، همه حرفای نمیدونم زشت و ناپسند میزنه، به بدی نام از دیگران میبنه، هر کسی رو دید یه لقب بد بهش میچسبونه و اما در مجلس شما چیز خوبی نمیشنوی، چیز خوب عاید انسان نمیشه که اگه بخواد باش بشینه. بله. و همچنین بحثی که عفت فرد و جامعه میاد، بحثی اون حرمت شخص است که اجازه نداده خداوند در مورد دیگران انسان غیبت کند و یا با همز و لمز از اونها یاد کنه، با استهزاء به نحوی اداشو در بیاره برای تحقیرش، یا اینکه بخواد غیبت فردو کنه. غیبتی وقتی طرف نیست. حالا بعضی علما گفتن در یک حالتایی هست که میشه، ولی به طور کلی حکم شرعی این است که ولا یغتب بعضکم بعضا، غیبت نکنید. درست. تو وقتی که غیبت این اون صفتی که درش هست فرمودن که در پشت سرش بگی، اگه نباشه این صفت و بخوای بگی میشه بهتان دیگه که دیگه خیلی سنگین‌تر میشود. پس هر سخن خوبی مد نظر اسلام هست. مثلا خداوند رسول الله فرمود که احب الکلام الی الله اربع. زیباتر میخواد ما جامعه پاک کنه، جامعه پاکی باشه، انسان زبانش رو کنترل کنه. میگه محبوب ترین کلمات در نزد خدا 4 چیز: سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله، الله اکبر. کلماتی که درش بندگی برای خداست، مدح خداست. میگه این کلمات، این چیزهایی که در این مورد هست. یا در اون حدیث میخونیم که فرمان که دنیا ملعون هست مگر ذکر خدا. هر چی در دنیاست میگه ملعونه مگر ذکر خدا.
هر چیزی که انسان به یاد خدا باشه. درست. این ذکر خدا انسان تجارت میکنه، آبادانی میکند وقتی با یاد خداست، این خوب است. ولی اینکه انسان به خاطر تنافس، به خاطر دنیا، به خاطر شیطان، به خاطر چشم همچشی کارهای انجام میده، این میگه ملعون هست، ارزش نداره، از رحمت خدا دور شده. درست. تو را از خدا دور کرد. چیزی که تو را به خدا نزدیک میکنه سخنان خوب هست، کارهای خوب هست. پس اصلا عفت زبان یک چیز فطری که هست، دین هم بر اون خیلی تأکید کرده و در حدیث هم رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند که و هل یکب الناس علی مناخرهم فی نار جهنم، اینطور هست که الا حصائد السنتهم. بله. همین زبان هست که انسان چیزهایی که میگه، کلمه در حدیث میفرمایند که رسول الله میفرمایند که امکان داره انسان صحبتی کنه نمیدونه که کلمه سنگینی است، با همین یک کلامش میره جهنم. و چه بسا یک سخن خیلی خوب میزنه در جایی که واقعا ارزش خود داره، خودش هم متوجه نمیشه که چه ارزشی و چه تأثیری گذاشته. من خیلی واقعا همینطور است. یعنی گفتن یک سخن نیک، یک سخن درست در موقعیت خود، در جای خود خیلی موثره. و یکی از، یعنی میگن آلودگی صوتی، بعد میگن آلودگی هوا، بعد میگن آلودگی، خلاصه آلودگی دیگه. یکی از آلودگی ها آلودگی سخن گفتنه. در یه جامعه وقتی که شایع میشه، من یادم خیلی قدیم ها مثلا شایع شده بود، خیلی قدیمتر، فحش دادن به پدر و مادر همدیگه خیلی عادی بود. خیلی به همدیگه این کار رو میکردن، داشتن این رو رواج میدادن، عده‌ای داشتن این رو رونق میدادن. و اصلا عده‌ای از مردم بودن که وقتی که با هم مخاطب میشدن با فحش دادن مخاطب میشدن، اسم همدیگه رو به درستی نمیبردن. یا اگه از همونطوری که قرآن هم منع میکنه بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، تنابز به القاب، میبینی هر کسی توی روستا بود یه لقب داشت و خیلی از این القابی هم که بود القاب بدی بود. ما یک دقیقه بیشتر نداریم تا پایان برنامه. تا پایان برنامه؟ بله. خب البته اشکال خیلی زیادی هم خداوند در بحث برای اینکه انسان به عفت به طور کلی برسد در همه موارد، جای دیگه داره که بله انشالله در یک فرصت دیگری بتونیم که در بقیه مسائل دیگری که در این باب هست، باب عفت، صحبت کنیم. از حضورتون جناب شیخ منصور بسیار متشکرم. از شما بینندگان عزیز که این لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. خدا را میخوانم که به همه ما توفیق عبادت و بندگی خالصانه رو عنایت بفرماید. عفت رو در زبان، عفت رو در دامن، عفت رو در دستهایمون و در اموالمون به همه ما عطا بفرماید. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.